سلام مجدد. با ادامه طراحی فرم تعیین تکلیف محصول نامنطبق در خدمتتون هستیم. میخوایم که ادامه بدیم و این فرم ایزویی رو بیایم با هم طراحی کنیم ببینیم که به چه صورت هستش. خب ما میایم توی این قسمت بعدی ما میگیم که مواردی مثل موارد تولید، در نهایت قضیه این صورت کن. خب به قسمتی بودیم برای اینکه برای پذیرش رو مشخص بکنیم و بگیم که این فرم که از بازرسی اومده چه معیار پذیرشی داشتم. ما برای اینکه این موارد رو داشته باشیم میتونیم از اینجا ایمیل و تکستمون رو جلو هدایت بکنیم برای اینکه پشتش از این انتخاب جا کوچکترش بکنیم و استش کنیم. خب شد جدول من شده کار شده. من الان میتونم یه ذره زودترش بکنم واسه اینکه مثلا بیشتر ببینیم به چه صورت شد. این شد. این بعدم شد. خب میبینید یه فرم بودن شبیه هم دیگه هستش و شما میتونید به همین راحتی این فرم استفاده بکنید. ولی خب من یه سری نکات رو بهتون بگم توی این فرم. ببینید استفاده از این چک باکس ها خوبه یه جاهایی که واقعا فرم کاغذی داشته باشید. اگر فرم رو بخواید تو خود فرم پر بکنید خب قاعدتا خیلی این کار جذابی نیست و خیلی شایع نیست، ولی خب به درد فرم کاغذی میخوره، ولی خب خیلی سخته این کار رو بخواید انجام بدید و تنظیم کردن که اینها دقیقا جای مناسبی قرار بگیره خیلی سخته و واقعا اذیت کنه. شاید
برای طراحی همچین فرم هایی بهتر باشه که اصلا از اکسل استفاده نشه و شما برید توی ورد و خیلی راحت دستتون بازتره، برای اینکه تو ورد میتونید راحت تر جدولتون رو بکشید و ازش استفاده بکنید. انشالله همین فرم رو با سعی میکنید توی دوره آموزشی ورد بخوایم طراحی بکنیم، ببینید تو ورد چقدر راحت تر میتونید این کار انجام بدید. و از فرم هایی که قاعدتا شما برای پرینت گرفتن فقط استفاده میکنید و توش نمیخواید دیتا انتری انجام بدید و اینقدر شلوغی داره، به نظر من شخصا توی ورد خیلی راحت تر میتونید انجام بدید. اوکی، جلسات بعدی در خدمتتون هستیم با مباحث مرتبط با دیتا انتری، فرم نویسی و فصل جدید. در خدمتتون هستیم.